امام حسین صلوات الله علیه در سخنرانیشون فرمودن اريد فلان و ان اسیر بسیرت جدی و ابی علی ابن ابی طالب. چرا اسم پیغمبر رو نیاوردن؟ چرا اسم علی ابن ابی طالب آوردن؟ چرا دیگه استظهاره؟ پیغمبر معلوم بودن جد امام حسین هست. امیرالمومنین اون روز خیلی دشمن داشتن. مرحوم علامه امینی در الحرب جدید نقل فرموده، دیگران هم نقل کردن. سالها و سالها، هر سالی هر نماز جمعه که 52 جمعه هست در هر سال، 70,000 منبر و 10، 70,000 منبر و 10 منبر روزهای جمعه یسب علیها حیدره صلوات الله علی امیرالمومنین. سالی 52 تا جمعه، 1000 شهر، هر ماهی 5 تا یا 4 تا جمعه، تو پوست و خون استخون جهال قاصر رفته بود سب امیرالمومنین. امام حسین عمدن اسم علی ابن ابی طالب را آوردن. یعنی اون سیره است که نجات دهنده مردمه، که همون سیره پیغمبر خداست. و اسیر بسیرت جدی و ابی علی ابن